اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. إنا أنزلناه في ليلة القدر. همانا ما آن را در شب قدر نازل کردیم. وما أدراك ما ليلة القدر. و تو چه دانی شب قدر چیست؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر. شب قدر بهتر از 1000 ماه است. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل امر. فرشتگان و روح در آن شب به فرمان پروردگارشان برای انجام هر کاری نازل می شوند. سلام هی حتی مطلع الفجر. آن شب تا طلوع فجر سلامتی و رحمت باشد.